امروز میخوام شما رو با یک عطر شاهکار زنانه از برند دیور آشنا کنم، عطری که با دستان توانمند نابغه عطرسازی دنیا کریستیان دیور به بازار عرضه شد و به افتخار خواهرش کاترین دیور که قهرمان زنان فرانسه در جنگ جهانی دوم بود و یک زن الهام بخش برای زنان فرانسه بود اسم گذاری شد و بدون شک یکی از تاپ ترین و لوکس ترین عطرهای برند دیور هست و میشه گفت اولین عطریه که کریستیان دیور به عنوان یک عطرساز به بازار عرضه کرد. این 2 دقیقه رو از دست ندید تا شما با این عطر خاص و بدون تکرار از برند دیور آشنا کنم. در سال 1947 درست زمانی که جهان از ویرانی‌های جنگ جهانی دوم بیرون می اومد، مردی به نام کریستیان دیور در قلب پاریس رویایی تازه آغاز کرد. او با اولین کالکشن مد خود به نام نیو لوک معروف شد. می‌خواست دوباره زیبایی و ظرافت و امید رو به دنیای زنان برگردونه. اما دیور میدونست که هیچ لباسی بدون عطری که روح آن را کامل کنه تمام نیست و این گونه بود که اولین عطر خانه دیور متولد شد، میس دیور. همان زمان که کریستیان و تیمش دنبال نامی برای این عطر خاص و بدون تکرار بودن، خواهر شجاع و محبوبش کاترین دیور، زنی که در دوران جنگ عضو مقاومت فرانسه بود، وارد اتاق شد. یکی از همکاران گفت وایسی میس دیور، این هم دوشیزه دیور. کریستیان لبخند زد. همون لحظه فهمید که این نام باید بر روی عطر قرار بگیره که نشانه شجاعت و عشق و زنانگی جاودانه. اونها عطری ساختن که در لحظه نخست با تراوت ترنج ایتالیایی و گل صدتومانی شما رو در آغوش میکشه. در میانه قلبش از رز دمشقی، زنبقدر و یاسمن میتپه، ترکیبی که همچون دامن ابریشمی در نسیم پاریس میرقصه و در پایان نوت‌های مشک سفید، پچولی و وانیل نرم آرام آرام روی پوست میشینه، گویی خاطره عشقی شیرین را در خود نگه میداره. میس دیور نه فقط یک عطر بلکه بیانیه‌ای از عشق و ایمان و زیباییه. عطری برای زنی که میان ظرافت و قدرت تعادلی بی‌نقص داره، زنی که میخنده، میجنگه، عاشق میشه و هرگز از رویاهایش دست نمیکشه. در هر قطره میس دیور صدای قلب زنی شنیده میشه که از خاکستر جنگ برخواسته تا دوباره زیبایی رو معنا کنه. اون نه فقط خانم دیور بلکه روح جاودان زنانگی فرانسه است، عطری که زمان را به زانو در میاره و هنوز پس از دهها با هر اسپری میگه عشق زیباترین رایحه جهان است. اگر میخوای رایحه‌ای برتن کنی که یادآور شکوه زنان اشراف‌زاده فرانسوی و ظرافت بانوان دربار انگلیسی باشه، میس دیور همون تاجیه که بر شانه‌های زنانگیت میدرخشه. برای سفارش این عطر خاص و بدون تکرار فقط کافیه توی دایرکت به من پیغام بدین تا پس از استعلام قیمت ارسال داشته باشیم به تمام نقاط ایران.